در تیزر قسمت 68 سریال خواهران و برادران می‌بینیم که شوال سیوگی را در انباری زندانی می‌کند. از آن طرف عمر و آسیه متوجه غیبت و گم شدن سیوگی می‌شوند. شوال از گوشی سیوگی برای عمر پیام می‌فرستد که یکی از دوستانش از خارج آمده و پیش او رفته و بهتر است که نگران او نباشند. از آن طرف احمد قصد دارد در خانه یک پارتی و مهمانی بگیرد و موضوع را به شوال اطلاع می‌دهد. احتمالاً مهمانها در مهمانی و در آن شلوغی متوجه ناله‌های سیوگی از انباری شده و می‌فهمند که شوال چه بلایی بر سر سیوگی آورده است. در ادامه همچنین می‌بینیم که یاسمین خودش را به دروغ نزدیک کرده و مخ او را می‌زند و دروغ هم از یاسمین خوشش می‌آید و به او نخ می‌دهد. نباهت که متوجه رابطه دروغ و یاسمین شده، از یاسمین خوشش آمده و به سراغ آسیه می‌رود و به او هشدار می‌دهد که دست از سر دروغ بردارد و دیگر دور و بر دروغ نپلکد. در ادامه آسیه دروغ و یاسمین را با هم می‌بیند و متوجه می‌شود حرفهای نباهت حقیقت دارد و دروغ با یاسمین رابطه دارد و به او خیانت کرده و او هم بیخیال دروغ می‌شود. همه این اتفاقات در پارتی که احمد گرفته رخ می‌دهد. احتمالاً در این پارتی و در آن شلوغی شوال موضوع سیوگی و انباری یادش می‌رود و عمر یا آسیه متوجه ناله‌های سیوگی شده و می‌فهمند که سیوگی در انباری حبس شده است و بعد از آن سیوگی را بیرون آورده و همه متوجه نقشه‌های شوم شوال می‌شوند و عمر موفق می‌شود سیوگی را از دست شوال نجات دهد.